سلام دوستان، خوش اومدید به ویدیوی موشکافی قسمت اول از فصل سوم خاندان اژدها. حرف برای گفتن زیاده، برای همینم بدون معطلی بریم تو اعماق دنیای سریال. فقط مراقب باشید که غرق نشید. بریم و همین اول برسیم به شیپ استیلر و رینا. این خانمی که توی تصویر میبینید به رنیرا قول داده بود که از برادرهای کوچولوش که عازم سفر پنتوس بودن مراقبت کنه، ولی در نهایت نداشتن اژدها، عدم تایید پدرش و احساس اضافه بودن باعث شد تا دنبال یک اژدهای وحشی بره. در واقع توی کتاب بچه‌ها اصلا رینا قرار نیست تا سوار شیپ استیلر بشه. شخصی به اسم نتلز صاحب این اژدهاست، یک دختر که هر چند وقت برای این اژدها گوسفند میبرد و در نهایت هم باش ارتباط گرفت و سوارش شد. اصلا یکی از دلایل ناراحتی مارتین خالق این دنیا از سازنده های سریال همین کارهای خودسرانشون و همین اقتباسهای آزادشون بود. در نهایت هم ارتباط بین این دو شکل گرفت، اونم چه ارتباطی، حالا جلوتر بهش میرسیم. اما برسیم به پادشاه جزغاله شدمون، اگان و لریس. چقدر این لریس آدم با سیاستیه بچه‌ها. بذارید یک تحلیل شخصیتی ازش انجام بدیم. به این سکانس دقت کنید. اگان به خاطر دردش از لریس تقاضای مورفین تریاک میکنه، ولی لریس ادعا میکنه که همچین چیزی در اختیار نداره. در واقع لریس شخصیتیه که خودش با درد کشیدن بزرگ شده و بهتر از هر کسی میدونه که درد باعث قوی‌تر شدن آدم میشه. تو ویدیو قبلی گفتم که برای لریس داشتن اگان یک برگ برنده است. این آقای لریس ما تمام خزانه پادشاهی رو به اسوس فرستاده و برای پس گرفتن این پولها هم دوباره نیاز به خود اگان داره. از طرفی یک بازی دو سربرد برای این دو نفره. اونا به اسوس میرن، تا اون موقع اگان خوب میشه، رنیرا و ایموند همدیگه رو تیکه پاره میکنن و زمانی هم که همه چی آروم شده، آب از آسیاب افتاد، این دو نفر وارد میدون میشن و اگان رو به عنوان پادشاه برحق برمیگردونن. اما بدشانسی این دو نفر جاییه که سربازای استانتون جلوی راهشون سبز میشن. این سربازا متعلق به همون جایی هم بچه‌ها که توی فصل قبل نبرد راکس رست اتفاق افتاد، همون جا که رینیس مرد و اگان هم سوخت. به خاطر همین موضوع هم این سربازا به خاطر خرابی قلعهشون تنفر عجیبی از اگان دارن، ولی باز هم هوش لریس به کمکشون میاد و با پیشنهاد تسلیم اگان به رنیرا در واقع هم پادشاهش رو زنده نگه داشت و هم اونو به رنیرا تقدیم کرد تا در هر صورت به هر دو طرف خدمت کرده باشه. برسیم به آلیسنت، مادر نمونه سریال، کسی که به رنیرا قول داد سر اگان پسرش رو تقدیمش بکنه تا خودش و هلنا و نوش رو نجات بده. ولی با فرار اگان همه چیز برعکس شد و حالا نه تنها اگان نیست بلکه ایموند هم قرار نیست جایی بره. اینجاست که اسپویلر متحرک سریال یعنی هلنا وارد داستان میشه. دوتا دیالوگ مهم میگه و از ترس ایموند پرده برمیداره. آلیسنت میدونه برای کنترل ایموند باید همون حرفی رو بزنی که ایموند دوست داره بشنوه، یعنی تایید شدن و دوست داشته شدن توسط مادرش. این موضوع رو ما میدونستیم. توی فصل قبل جایی این موضوع رو فهمیدیم که دیدیم ایموند برای ارضای این حس پیش سیلوی میره. یه فکت جالب راجع به این بازیگر خانم سیلوی بهتون میگم دوستان، که در واقع این شخص معلم تئاتر بازیگر کریستون کول بوده. اما بعد از اینکه آلیسنت ایموند رو راضی میکنه که برای ادامه زندگی به هرنهال بره و کینگز لندینگ رو ترک بکنه، به سکانس عجیبی میرسیم. اونم سکانس بوسه است که احتمالاً همتون کرک و پراتون ریخت. بین علما اختلاف زیاده، ولی به نظر من نمیشه گفت که این موضوع از روی هوسه. میشه این موضوع رو به خاطر ضعف احساسی ایموند و عدم اعتماد به نفس توصیف کرد. شخصیت اورموند هایتاور که توی این فصل اضافه شده در حال حاضر بچه‌ها لرد اصلی خاندان هایتاوره. یه چیز جالب که نظرتون رو احتمالاً توی این سکانس جلب کرد، نگاهی نزدیک به اژدهای تساریون یا همون ملکه آبیه. قطعاً میدونید که تساریون اژدهای پسر کوچک آلیسنت یعنی دیرون تارگاریانه. شاید فکر کنید که دیرون این پسر است، ولی خب خیر. اول اینکه دیرون موهاش سفیده و سنش هم کمتره. این عکس رو ببینید دوستان، اینجا میفهمیم که هنوز دیرون توی سریال وارد نشده و اون شخصی که دیدید دیرون تارگاریان نیست.
در ادامه میرسیم به دیمن و نبرد لیکشور. این نبرد بچه ها میشه خونین ترین نبرد زمینی در زمان رقص اژدهایان که از همون اول وقتی میبینیم که چند نفر دارن سر یک شیر رو قطع میکنن، همین یعنی ارتش لنسترها از بین رفته و اینجاست که وقت اومدن ارتش فوق خفن گورکای زمستان به رهبری رودریک داستین بود. اصلا با آوردن سر جیسون لنستر نشون دادن که نگاه به سن و سال این پیرمردها نکنید. اونا اومدن که برای رنیرا کشته بشن، نه اینکه فقط بجنگن. این لنستری که کشتن در واقع برادر دوقلوی همون شخصیه که توی نبرد گالت حضور داره. اگه ویدیو قبلی رو بچه‌ها دیده باشید دلیل این دیالوگ رو میدونید. تو ویدیو قبلی گفتم که این ارتش پیرمردهایی که به جنگ میرن تا بمیرن تا در زمستان غذا برای زن و بچه‌هاشون و جوانترها بمونه. همین موضوع اونا رو تبدیل میکنه به خفن‌ترین ارتش این سریال. اما در ادامه میرسیم به سقوط اخلاقی کریستین کول که باز هم توی ویدیو قبلی بهش اشاره کرده بودم. کول بعد از نبرد راکسرس تقریبا نابود شده و خودش رو باخته. این آدم همیشه از شرافت میگفت ولی الان راحت در مقابل تجاوز سربازاش سکوت میکنه. اون فهمیده که مهم نیست چقدر شرافت داری یا حتی چقدر شمشیرزن خوبی هستی. این اژدهایانن که توی آسمون پرواز میکنن و در آخر نتیجه جنگ ها رو رقم میزنن. اژدها که شرافت حالیش نمیشه، فقط میسوزونه. برای همینم است که کل حالا اینقدر عوض شده و خودش رو باخته و همین موضوع هم مثل ویروس توی ارتشش پخش شده. اما میرسیم به 3 بذر اژدها که توی اطراف هرنهال در کنار دریاچه چشم خدا برای اومدن ویگار و ایموند کمین کردن. تو همین فاصله ما قصه کوتاهی از گذشته اولف میشنویم. شخصیت اولف در واقع میشه عموی ناتنی رنیرا، یعنی برادر ناتنی ویسریز و دیمن. دیدیم دیگه از همین اولی که اولفو نشون دادن داشت صداهای عجیب و غریب میشنید. در ادامه هم یک بز سیاه جلوش ظاهر شد. این بز سیاه در واقع نماد جادوه. ما توی فصل قبل این بز رو از نگاه دیمن هم دیده بودیم. ولی صبر بکنید بچه‌ها، قبل اینکه بخوام راجع به اون موجود عجیب جادویی بهتون بگم، بذارید پرونده آلیس ریورز رو با هم ببندیم. تمام این جادو و سر و صداها همگی کار آلیس ریورزه. در واقع اون به 3 بذر اژدها دروغ نگفت، رنیرا واقعا کمک نیاز داشت. اما موضوع جایی جالب میشه که با رفتن این 3 نفر ایموند و ریگار هم زنده میموندن. اینجاست که میفهمیم آلیس ریورز داره با کارهاش نقشه های خودش رو جلو میبره. اما سوال مهم اینجاست اون موجود عجیب و جادویی چی بود؟ اون موجود چیزی نیست جز فرقه مردان سبز. هزاران سال پیش زمانی که فرزندان جنگل و انسانهای اولیه با هم پیمان بستن که جنگ رو تموم کنن، اونها توی یک جزیره خیلی کوچیک وسط دریاچه چشم خدایان یک پیمانی بستن. به خاطر این پیمانشون روی درختان ورود صورتهایی رو حک کردن که در واقع به صورت نمادین این صورتها شاهد این پیمان باشن. اونجا بود که فرقه‌ای به اسم مردان سبزپوش تصمیم گرفتن تا از این درخت‌ها و از این پیمان محافظت کنن. خب حالا 3 بذر اژدهای ما کجا کمین کرده بودن؟ بله درسته، توی همین جزیره کوچیک. برای همینم بود که اون موجود رو دیدن. یه نکته که اینجا باید بهش دقت کنید بچه‌ها، سرکش بودن شخصیت اولف سفیده. توی همینجا سریال داره به ما یه سری کدها میده که نباید به این شخصیت اعتماد کنید و روش حساب باز کنید. اما در ادامه بچه‌ها میرسیم به رنیرا. دیدیم که وقتی خبر جنگ رو بهش دادن حاضر نشد تا کسی رو جای خودش بفرسته. دلیلش چی بود؟ دلیلش این بود که دیگه دوست نداشت کسی جاش کشته بشه یا حتی تو خطر بیفته، مثل اتفاقی که برای لوک پسرش و یا رنیس افتاد. ولی میبینیم که به خاطر اینکه اون یک زنه خیلی جدی گرفته نمیشه. اگه یک مرد بود قطعاً با اقتدار راهی جنگ میشد، اما خیلی راحت توسط پسرش و محافظ شخصی خودش زندانی میشه و حتی مشاورینش وقتی صداش رو میشنون واکنشی نشون نمیدن. چند تا کد خیلی جالب توی این قسمت وجود داره. بذارید این موضوع رو با هم تحلیل کنیم. اولین موضوع اینه که چرا جیس این کارو کرد. به خاطر اینکه جیس یک بار بدون اجازه مادرش بچه‌ها توی فصل قبل به ملاقات خاندان فری رفته بود و موفق هم شده بود. به خاطر اون کارش ارتش استارک از روی پل عبور کردن، سریعتر رسیدن و به خاطر همین هم است که جیس جسارت این رو به خرج داد تا این کار رو انجام بده.
یه موضوع دیگه این بود که رنیرا به جیس گفت که اگه من بمیرم تو پادشاه میشی. شاید براتون سواله که چرا جیس باز هم خطر رو به جون خرید. چون جیس پسر زرنگیه و خوب میدونه که بدون مادرش هیچی نیست. جیس خوب میدونه که در واقع یک حرومزاده است و اگه مادرش بمیره هیچ وقت مردم پایتخت اون رو به عنوان یک پادشاه قبول نمیکنن. در واقع مشروعیت جیس بچه‌ها وابسته به بودن مادرشه. پیام سریال توی این سکانس خیلی جالبه بچه‌ها. به نوع فیلم برداری از رنیرا دقت بکنید. دوربین فقط روی رنیرا فوکوس کرده و بقیه افراد تارن. در واقع این موضوع کنایه به تنها بودن رنیراست. هیچ کس اون رو جدی نمیگیره و حتی هیچ کس اون رو نمیبینه و اینجاست که میرسیم به نکته طلایی پیاممون، سکانس پاره کردن لباسش. این کار رنیرا یعنی زرق و برق زنانگیش رو از بین میبره و قراره از این به بعد ما یک شخصیت کاملا متفاوت رو از اون ببینیم. حتی دیالوگی هم براش طراحی کرده بودن که میگفت من درونم یک پادشاهه. این دیالوگ بچه‌ها از دیالوگ معروف و واقعی ملکه الیزابت اول الهام گرفته شده. اما بالاخره وقت نبرد گالت یا گلوگاهه. نبردی که قرار بود توی فصل قبل اون رو ببینیم. یه شات خیلی جالب ما از این نبرد داریم که همین اول بگم لرد کلیس عزیزمون مجسمه زنی که هیچ وقت شاه نشد رو جلوی کشتیش نصب کرده. اگه دقت بکنید خود رینیسه که تاج پادشاهی رو توی دستاش گرفته. توی این نبردم بالاخره رابطه کلیس و پسرش رو به راه شد و پسرش برای اولین بار اون رو پدر صدا کرد. البته درست زمان این کار کرد که فکر کرده بود کشته شده. تو ویدیو قبلی گفته بودم که نحوه جنگیدن 3 سالاری متفاوته. حتی آلیسنت توی فصل قبل هشدار این موضوع رو داده بود که 3 سالاری آدم‌هایی نیستن که بشه رو قولشون حساب کرد. و درست هم بود. دیدیم که اونها از اولش هم به خاطر نفرتی که از کورلیس داشتن وارد جنگ شده بودن و به خاطر همینم حرفای تایلین لنستر رو گوش ندادن. در واقع بچه‌ها اینم بهتون بگم اگه به حرفای تایلین لنستر گوش میدادن شاید موفق میشدن تا تمام ناوگان کورلیس رو یک جا از بین ببرن. حالا گفتیم تایلین لنستر هنوز مشخص نشد که این شخصیت زنده مونده یا مرده. توی کتاب این شخصیت اصلا توی این نبرد حضور نداشته. یه نکته خیلی جالبه دیگه، بازیگر شخصیت لوهاره. ایشون یک یوتیوبر خیلی معروف بچه‌ها و اسم کانالش هم فلاسفی تیوبه. اما اصل نبرد در واقع جایی شروع میشه که رینا با حماقت تمام وارد معرکه میشه، در حالی که نه تنها خودش هیچ تجربه نبردی نداره، حتی اژدهایی که سوار شده هم هیچ فرمانبرداری ازش نداره. البته نمیشه خیلی از این اژدها خورده گرفت. کلاً اژدهایان توی دنیای سریال بچه‌ها با احساسات سوارشون هماهنگن. وقتی رینا استرس داره و ترسیده طبیعی بود که شیپ استیلر هم بترسه و همچین فاجعه‌ای به وجود بیاد. گرچه سریال بارها به ما نشون داده که اژدهایان موجودات کاملاً مستقلین و هر وقت که خودشون دلشون بخواد هر کاری میکنن. در مورد مرگ جیس هم یه نکته بگم که توی کتاب در اصل مشخص نمیشه که جیس چطوری توی این نبرد کشته میشه، ولی در سریال دیدیم که اون با تیرکمون کشته شد. اما پیام اخلاقی این قسمت چی بود؟ توی هر جنگی داشتن سلاح برتر تضمین پیروزی نیست و هر تصمیمی هم یک هزینه ای داره. خب عزیزان، امیدوارم لذت برده باشید. آقا هر هفته با پخش قسمت جدید ویدیوی جدید ما هم منتشر میشه. حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو هم لایک کنید تا از من حمایت کرده باشید. مراقب خودتون باشید. خیلی دوستتون دارم و تا درودی دوباره. خدا یار و نگهدارتون.